خب دوستان عزیز، همینجور که پشت سر من میبینید ما اومدیم و دو تا کتیبه که مربوط به دوره هخامنشی است، کتیبه بالایی مربوط به داریوش هخامنشی و کتیبه کناری مربوط به خشایارشا پسر ولیعهد داریوش هست و در منطقه گنجنامی همدان در میان کوههای الوند رو داریم میبینیم. کتیبه که داریوش در واقع حکاکی کرده کتیبه است که اوژن فلاندن باستانشناس فرانسوی زمانی که به ایران میاد از این کتیبه بازدید میکنه، اما اونها نمیتونن کتیبه میخی رو بخونن ترجمهش کنن، فقط نقاشی این کتیبه رو میکشن تا اینکه هنری راولینسون انگلیسی بعد از اینکه کتیبه بیستون رو ترجمه میکنه، چون اون کتیبه به زبانهای دیگری هم در واقع حکاکی شده بود، بعد از اینکه اون کتیبه رو ترجمه میکنه موفق میشن کتیبه خط میخی ایران باستان رو هم کشف کنن و این دوتا کتیبه رو هم ترجمه کنن. کتیبه بالایی که متعلق به داریوش هست و به نظر میرسه پس از اینکه در واقع بردیای دروغین رو شکست میده و شاه ایران میشه این کتیبه رو حکاکی کرده، اونجا داریوش خودش رو به عنوان شاه ایران معرفی میکنه، شاه شاهان ایران و در واقع شاه ایران زمین پسر ویشاست و یگانه شاهی که توسط اهورامزدا انتخاب شده. کتیبه دوم هم توسط خشایارشا پسرش در واقع حکاکی میشه که اون هم خودش رو معرفی میکنه، خشایارشا پسر داریوش و یگانه شاه ایران زمین، شاهی که توسط اهورامزدا انتخاب شده. داریوش همینجوری که میبینید شاهی بود که به تخت جمشید رو بنا کرد، این کتیبه رو هم او حکاکی کرد. کتیبه بیستون هم کار داریوش هست که در اونجا شرح نبردش رو با در واقع بردیای دروغین شرح میده. او به یونان لشکرکشی کرد و در جنگ ماراتون شکست خورد و ادامه راه او رو خشایارشا رفت که فیلم 300 رو اگر دیده باشید، خشایارشا در فیلم 300 موفق میشه که از تنگه ترومپیل عبور کنه و شهر آتن رو تسخیر بکنه. بریم و قسمت پایین ترجمه این دو تا کتیبه رو هم به فارسی نوشتن، ترجمه این دو تا کتیبه رو هم با هم دیگه ببینیم. به محوطه باستانی گنجنامه همدان اومدیم. خب داریم به سمت محوطه باستانی گنجنامه همدان میریم که دو تا کتیبه، یکی مربوط به خشایارشا و دیگری مربوط به پدرش داریوش در این منطقه وجود داره. پس دو تا کتیبه خشایارشا و داریوش در گنجنامه همدان موجود هست که این کتیبه ها این دو تا پادشاه هخامنشی خودشون رو معرفی میکنن. بریم و این دو تا کتیبه رو ببینیم. اینجا همونجور که میبینید محوطه گنجنامه است که این آبی هم که میبینید از چشمه های کوه الوند که دقیقاً در میان کوه الوند قرار گرفته منطقه گنجنامه همدان، که مردم هم گمان میکردن که این دو تا کتیبه در واقع نقشه گنج هست، تا اینکه بعدها خط میخی توسط راولینسون در واقع ترجمه شد بر اساس متن کتیبه بیستون که در کرمانشاه هست و این دو تا کتیبه هم تونستن ترجمه کنن و متوجه شدن که این دو تا کتیبه در واقع کتیبه های داریوش هخامنشی و پسرش خشایارشا هستن. این پایین هم همونجور که می‌بینید
رستوران های منطقه گنجنامه هستن. ما بعدا میگیریم اون قسمت رو هم میبینیم. فعلا بریم و دوتا کتیبه رو ببینیم، چون که تا هوا تاریک‌تر نشده بریم دو کتیبه خشایارشا و داریوش رو با هم دیگه ببینیم. این هم کوههای الوند، رشته کوههای الوند که این منطقه دقیقاً در دل رشته کوههای الوند قرار داره. با ابتدا بریم یه آبشار گنجنامه رو با هم دیگه ببینیم. آبشاری که از کوههای الوند سرچشمه میگیره رو با هم دیگه ببینیم. بعد بریم اون قسمت هم کتیبه های داریوش و خشایارشا رو با هم ببینیم. این تقریبا دیگه آبشار گنجنامه همدان هست در که آبش از کوههای الوند سرچشمه میگیره و به سمت شهر همدان جاری میشه. خب همینجور که می‌بینید آبشار گنجنامه شهر همدان در پای کوه الوند. کتیبه های خشایارشا و داریوش هم در قسمت اون طرف آبشار هستند. الان با هم دیگه میریم و کتیبه های داریوش و خشایارشا رو هم با هم دیگه میبینیم. اول اون آبشار رو با هم دیگه ببینیم، آبشار گنجنامه همدان که آبش همونجوری که میبینید از کوههای الوند داره سرچشمه میگیره. خب بریم و کتیبه ها رو ببینیم، کتیبه های باستانی متعلق به داریوش و خشایارشا. می‌بینید که مردم از خود شهر همدان و شهرهای اطراف همدان برای تفریح این قسمت از شهر همدان میاد. انصافا منطقه خوش آب و هوایی هم در شهر همدان هست، شهر کوهستانی همدان که شهر همدان هم مثل شهر تهران
در دامنه کوه‌ها قرار گرفته. شهر تهران در دامنه کوه‌های البرز و شهر همدان در دامنه کوه‌های الوند. خب ما بریم و کتیبه ها رو ببینیم. کتیبه خشایارشا و کتیبه داریوش هخامنشی که پدر و پسر بودن. خشایارشا ولیعهد داریوش بود. داریوش هم داستان به قدرت رسیدنش رو که در کتیبه بیستون شهر داره، در شهر کرمانشاه، که چگونه بردیای دروغین یا که خودش رو برادر کمبوجیه معرفی میکرد، به سر کوروش معرفی میکرد، چگونه اون رو سرنگون کرد و خودش به شاهی رسید. بریم و این کتیبه ها رو ببینیم. دو تا کتیبه که خشایارشا و داریوش خودشون رو در این کتیبه ها معرفی کردن. خب از این پله ها که بریم بالا به دو تا کتیبه میرسیم. دو تا کتیبه سمت راست هستن، کتیبه که به خط میخی هستن، کتیبه خشایارشا و کتیبه داریوش که خشایارشا ولیعهد داریوش بود. هر دو به یونان لشکرکشی کردند. خشایارشا در جنگ داریوش در جنگ ماراتون شکست خورد و اینجا متاسفانه با این دوربین قابلیت خواندن این کتیبه وجود نداره. کتیبه به خط میخی هست. یک کتیبه متعلق به داریوش و کتیبه دیگه متعلق به خشایارشا. خب دوستان، ما نزدیکتر اومدیم که شما در واقع قسمت‌های مختلف کتیبه رو ببینید که این کتیبه به خط میخی در 3 ستون کار شده. این کتیبه متعلق به داریوش هست که اینجا خودش رو به عنوان شاه ایران معرفی میکنه. کتیبه رو همونجوری که می‌بینید بر یک تخت سنگ خارا حکاکی شده. کتیبه کناری کتیبه داریوش، اون کتیبه خشایارشا پسر و ولیعهد داریوش هست که اون هم مثل پدرش اینجا در واقع خودش رو معرفی میکنه به عنوان شاه ایران و که شاهی که توسط اهورامزدا به شاهی ایران انتخاب شده، پسر داریوش. و این کتیبه هم دقیقاً 3 سطر داره، 3 ستون داره مثل کتیبه داریوش و در اینجا حکاکی شده. بریم و در قسمت پایین ترجمه این دوتا کتیبه داریوش و خشایارشا رو هم که به زبان فارسی هست رو با هم دیگه ببینیم. خب دوستان، همونجوری که می‌بینید اینجا ترجمه کتیبه داریوش رو در واقع نصب کردن که داریوش در کتیبه میگه خدای بزرگ است اهورامزدا که بزرگترین خدایان است، که این زمین را آفرید، که آن آسمان را آفرید، که انسان را آفرید، که شادی را برای انسان آفرید، که داریوش را شاه کرد، یک شاه از بسیاری، یک فرمانروا از بسیاری. من داریوش، شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه سرزمین های دارنده همه گونه مردم، شاه در این سرزمین بزرگ دور و دراز، پسر ویشاسپ هخامنشی.